در ادامه گلبانک، ما با بانو منیره یوسف زاده فعال جامعه مدنی در رابطه با گردهمایی امروز فعالین جامعه مدنی و هموطنان عزیز ما صحبت میکنیم که خب هدفشون چی است و چه کاره و چه میخواهند. خب اما پیش از اینکه صحبت ها را شروع بکنیم با بانو منیره یوسف زاده، یک بسته تصویری داریم با هم تماشا میکنیم. در ادامه گلبانک باشین با ما. تصمیم عجولانه اکثر اوقات بسیار برای تصمیم گیرنده قیمت تمام می شود. همیشه برای تصمیم های عجولانه افسانه یا قصه ای که آخرش بد تمام شده را شنیده اید. اما این بار از حقیقتی که قلب خیلی ها را رنجانده می خواهم حرف بزنم. فرخنده دختر 27 ساله که فارغ التحصیل دارالعلوم بی بی عایشه صدیقه با یکی از دختران با حجاب و پایبند اصول دین اسلام بود، پنجشنبه گذشته به اتهام سوزاندن قرآن کریم در محاصره مردان خشمگین در می آید. و این مردان عصبانی از لطکوب وحشیانه گرفته تا زیر موتر کردن و در نهایت سوزاندن جسد بیروح فرخنده به سبک داعشی جان فرخنده را می گیرند. وقتی کار از کار گذشت، تحقیقات وزارت حج و اوقاف میگوید اتهام بوده و خود فردی که به نام ملا بوده میگوید تهمت بستم. اما در همان وهله نخست اتفاق، برخی از بزرگان دینی و دولتی دچار تصمیم عجولانه شدند و در پی توجیه این اتفاق برآمدند که با حمله و خشم شدید هموطنان ما روبرو شدند. تعداد زیادی از کاربران شبکه‌های اجتماعی برای دادخواهی به فرخنده نوشتند، برنامه‌ها راه اندازی کردند و برای نخستین بار زنان سرزمین ما تابوها را شکستند و به هیچ مردی اجازه دست زدن به تابوت فرخنده را ندادند. آنها 2 کیلومتر جسد فرخنده را بر شانه‌های زنانه‌ای که بیشتر از هر مردی درد زن بودن را در این سرزمین درک می‌کند بردند و در نهایت در جای بلندی در دل خاک گذاشتند. حالا همه یک صدا برای فرخنده عدالت می خواهند. عدالتی که زنان این سرزمین به خاطرش فرخنده های بسیاری را قربانی دادند. تمام مردم افغانستان این روی کرد را دنبال می کنند. این بار برای عدالت و زنده ماندن نام فرخنده همه هم صدا هستیم. بله، ادامه گلبانگ است. بسته تصویر رو با هم تماشا کردیم و بانو یوسف زاده اینجا با ما هست و یکی از کسانی که در تمام مراسم ها اشتراک داشت بانو یوسف زاده هست و امروز هم گردهمایی که پیش سر محکمه هست خب راه اندازی شده که شما را از فعالین جامعه مدنی و هموطنان ما اونجا گردهم خواهد آمد و دلیلی که چرا گردهم میایند و چه میخواهند او را بانو یوسف زاده بر ما میگه. سلام عرض میکنم خدمت شما، خدمت بیننده های عزیز. صبح خوبی را برای مردم افغانستان میخوایم و درود میفرستم به روح شهید فرخنده و تمام شهدای که بانوان ما بودن، به خصوص در دهه دموکراسی که به انواع مختلف مورد شکنجه قرار گرفتن و شهید شدن. پیش از اینکه باید بگویم که ما چی میخواهیم، بیایم بگیم که فرخنده دختر امی سرزمین است، دختر امی جغرافیای درد هست و هر کدام از ماها به خاطر جهل حاکم بر جامعه ما وظیفه داریم که دین ما را نسبت به فرخنده ادا بکنیم. فرخنده میتونست از این خانواده نه از خانواده دیگه باشه. آن چیزی که مشخص است، معلوم است که این خانم قربانی یا تومه دسیسه ادهی شدن که یا سازماندهی شده یا ای که غیر سازماندهی شده کوشش کردن از احساسات مردم به نفع خودشان یا به نفع ایجاد اقتشاش استفاده بکنن. فعالین مدنی خوشبختانه در همونطور که در یک دهه همیشه در صحنه حضور داشتن، در مورد قضیه فرخنده بسیار جدیتر اقدام کردن. در گزارش تصویری که شما آماده کردین
نشان بده که زنای افغانستان فاز جدیدی از مبارزات خودشان آغاز کردند و اونها به این باور رسیدن که تا زمانی که حضورشان چشمگیر نسازن، متحد نباشن، یک پارچه نباشن، نمیتونن به او حق واقعی خودشان برسن. از طرف دیگه ما میبینیم که فرخنده قربانی نبودن حاکمیت جدی حکومت از طرف افغانستان. در یک کیلومتری ارگ ریاست جمهوری حادثه بسیار غم انگیز اتفاق میافته، ولو که اگر فرخنده قاری قرآن شریف نمی بود، ولو اگر فرخنده با حجاب نمی بود، مستحق چنین مجازات هم نبود. زمانی که ما میبینیم که او را لتوکوب میکنن، او را بعد از موتر از سر جنازش میگذره و بعد درمتن نشان میده اوج بربریت یک گدهیره. خوب است که ما در عین حالی که کمکاری های حکومت یا پلیس نسبت به قتل فرخنده یادآور شویم، مقامات حکومتی ما که متاسفانه احساساتی برخورد کردن و به خاطر حفظ چوکی یا موقف خودشان اطلاعیه ها یا پست ها یا کامنت های احساساتی را نوشته کردن، ایران باید بگم که حکومت وعده جدی برای دستگیری قاتلین یا عوامل این حادثه دارم. خوب است از دریچه تلویزیون شما یک خواهش کنم از برادرایی که دست داشتن در این حادثه، حداقل وجدان جمعی باید در ما بیدار شود. کسایی که این برنامه را میبینن بیاین خودشان اعتراف کنن، برن در حوزه نزدیک امی پلیس نزدیک خانهشان اعتراف کنن که چه کاری را انجام دادن. چیزی را که پلیس کابل اعلان کردن، گفتن که چه کسی که سنگ و چوب پرتاب کرده، چه کسی که شعار داده و چه کسایی که دست به یک داده و چه کسایی که تماشا کردن، همه اینها دستگیر میشن. خب برمیگردم به سوال شما، فعالین تماشاگران پس باید مجازات چند درست هستم؟ ببینید حداقل باید وجدان در اینا بیدار شوه که ما وقتی که میبینیم که در کشورهای غربی اونها نمیخواین به یک کبوتر، به یک حیوان چهارپا آزار وارد شوه، وقتی که به یک دختر مسلمان ما، به یک انسان، حتی اگر مسلمان بودن اون هم در نظر نگیریم، به یک انسان، به یک افغان ظلم بزرگی وارد میشه بدون اینکه محکمه شوه بر اساس تهمت و بر اساس جرمی که ثابت نشده، اون مورد یک اعمال بسیار غیر انسانی قرار میگیره. ای باید در اینا بیدار شوه و بیاین حداقل حقایق بیان بکنن. بانو یوسف زاده، من میخوام میره بپرسم که امروز شما چی میخواین؟ اول تجمع اعتراض‌آمیز فقط با حضور فعالین مدنی نیست، تمام شهروندان کابل در این سهم گرفتن. این جای خوشبختی است که فرخنده درد مشترک مردم افغانستان شده. موضوع دیگه ای که چی می‌خواهند، اولین کاری رو، اولین خواسته ما عدالت است. ما برای فرخنده و برای فرخنده‌های گذشته و برای اگر بیایم یک ذره نامیدانه فکر کنیم، فرخنده‌های آینده ما عدالت می‌خوایم، ما تطبیق قانون می‌خوایم. موضوع دوم استعفا کسایی که پلیسی که نتونسته حمایت بکنه از این خانومی که واقعا در اوج ناچاری و بیچارگی قرار گرفته. و از همه مهمتری هستش که ما میخواهیم جلوگیری کنیم از به وجود آمدن چنین وضعیتی دوباره. مردم ما از مردم میخواهیم که احساساتی برخورد نکنن نسبت به قضايا. هر کسی که سر صدا کرد گفتش که چنین اتفاقی افتاده، باید ببینن که آیا حقیقت داره، حتی آیه قرآن شریف است. باید ما به دنبال حقایق بگردیم بعد اقدام بکنیم. متاسفانه باور جمعی از دین اسلام باوری هست بسیار احساساتی، در صورتی که تحقیق و تفحص و بررسی یک بخش مهم از دین اسلام است. شما عدالت میخواهید و در صدد از این هستین کسانی که عامل این قضیه هستن باید دستگیر شوند، پیگیری شوند و اونا به پنجه قانون سپرده شوند. خب یک موضوع مهمی که من حرفای پدر فرخنده رو شنیدم که یک تعداد از مقامات امنیتی هم برش گفته بود که خب تو نباید صدایت بکشی و بگو که فرخنده تکلیف روانی داشت و اونا رو گفته بود که از اینجا حتی برین، من نمیتونم جلوی شما رو بگیرم. خب خواست شما در مقابل همچه افراد چی است؟ برای اونا هم بگین، برای حکومت که اونا هم باید به پنجه قانون سپرده شد یا ای که تحقیق شده ازشون که چرا این کار را کردن؟ ببین اگر واقعیت فکر کنم، شاید پلیس کابل فکر میکرد تنها راه چاره همی بوده، شاید تنها راهی که میخواست حفاظت کنه از جان خانواده اینا، ولی این بسیار فکر میکنم غیر منصفانه باشه نسبت به فامیلی که مورد اتهام قرار گرفته و او را تشویق کنه به این که براین از شهر کابل در جایی که محل زندگیشان هست، به جایی که به اونها عدالت داده شود، به جایی که به اونها امنیت داده شود، اونها را تشویق کنند که از شهر بیرون بیاید.
بیاین. این کار، این جمله، این گفته بسیار غیر مسئولانه هست و ما از پلیس کابل میخواهیم حداقل اگر نمیتونن شهر کنترل کنن در ایجاد شایعات کمک نکنن. نبودن فامیل فرخنده، من خودم همون روزی که فرخنده به شهادت رسید فردا به دنبال فامیل اینها بودم و شماره تلفن یکی از اعضای فامیلشان رو به دست آوردم. بعد از مدت یک دو ساعت بعد به من گفتن که اونها را به یک جای دیگه انتقال دادن نیروی امنیتی به بهانه ای که برای اونها میخواین تامین جان بکنن، تامین امنیتشان. این بسیار غیر قابل تحمل است برای حکومتی که بر مبنای ایجاد تغییر مثبت و تامین عدالت برای مردم افغانستان ایجاد شده و همینا باعث میشه که ناامید شون مردم. یک جان تشکر. بانی سوزاده، آرزوی موفقیت دارم. بچه‌ها سبز باشین.